باقی بنده کنه کنی ملی گوشیل بچشی باش یه غیر از خودت مایی بکن معطر شدن هوای صبحگاهی با بوی خاک تازه باران خورده و صدای زمزمه رودخانه در دره آرامش و رضایت عمیقی را در وجودم برانگیخت. این چشماندازهای سرسبز کوهستان شروع جدیدی برای زندگیم بودند و نشان می‌دادند چه تصمیم درستی گرفتم. سالها به عنوان معلم در شهر مشغول به کار بودم، اما هیچ وقت احساس واقعی تعلق به آنجا را نداشتم. آرزوی زندگی در طبیعت و دور از شلوغی‌های روزمره شهر همواره در ذهنم بود. اما این آرزو تا زمانی که به هدف و انگیزه مشخصی تبدیل نشه نمیتونه شما را به سمت تغییر سوق بده. من نه تنها به طبیعت و آرامش اون علاقه‌مند بودم، بلکه میخواستم زندگیم را به سمت معنابخشی و ارزش‌های درونیم هدایت کنم. این هدف و انگیزه بود که باعث شد تصمیم نهایی را بگیرم. پس از مدتی تأمل و بررسی بالاخره تصمیم به این تغییر گرفتم. ترک شهر و زندگی در این روستای کوچک نگرش و اولویت‌هایم را به طور کامل دگرگون کرد. حالا هر روز با طلوع خورشید به استقبال طبیعت می‌روم و در آرامش و سکوت آن به تجدید قوا و بازیابی انرژی می‌پردازم. این فرصت به من کمک کرده تا به زندگی و ارزش‌هایم نگاهی نو بیندازم و با آرامش بیشتری به آینده‌ام بنگرم. من و همسرم هر دو معلم بازنشسته هستیم. سالها در آموزش پرورش کار کردیم و با بچه ها سر و کله زدیم و اوقاتمون رو در کنار دانش آموزان گذراندیم. الان 3 تا بچه دارم. 2 تا از بچه هم بزرگ شدن و رفتن دنبال کار زندگیشون. تنها پسر کوچکم که پهلومونه اسمش هانیه. ما با هانی زندگی میکنیم. اما حالا که بازنشسته شده ایم تصمیم گرفتیم که بریم دنبال علاقمون، دنبال کارهایی که دوست داشتیم ولی قبلا برامون میسر نبود. ما الان تو شهر زندگی میکنیم ولی علاقمون، عشقمون در روستاست. زندگی در روستا، زندگی عشایری، زندگی کشاورزی. خیلی به کوه و دشت و صحرا و جنگل علاقمندیم. دامداری و کشاورزی را دوست داریم. زندگی در روستا، زندگی در کنار کوه و دشت و صحرا را بهش عشق می‌ورزیم. یکی از پسرعموهامون که دامدار و در روستاست دوست داریم بریم پهلوش، بریم کمک حالش باشیم، بریم اونجا و زندگی جدیدی را شروع کنیم. چقدر زیباست هوای روستا، چقدر
طبیعت روستا قشنگ و دلنشینه. روستاییان خیلی باصفا هستن. ما و اهالی روستا از یک تیره و طایفه هستیم، یعنی با هم فامیل و خویش و قومیم. اونا هم با ما راحت هستن. ما از اونا چیزای جدیدی میآموزیم: عشق، صفا، صمیمیت، یکرنجی، صداقت. کارهای روستا اصلا خسته کننده نیست. برا ما حالت تفریح داره. به آدم انرژی میدن، انرژی مثبت. این دوتا پسرم چسبا و حسین هستن، پسر دایی های هانی. اونا هم روستا را دوست دارن. جهگاهی با ما میان روستا، با حیوانات بازی میکنن. بچه ها حیوانات را دوست دارن، به اونا عشق می‌ورزن، اونا را به آغوش میکشن. از بره ها و بزغاله ها خیلی خوششون میاد. در اوایل از سگ ها خیلی میترسیدن، اما کم کم با سگ ها هم دوست شدن. بچه ها چون در شهر متولد شدن و به مدرسه میرن فارسی حرف میزنن، اما سعی میکنن کم کم کلمات لوری هم استفاده کنن. پسر عمومون اسمش غلام رضاست. در حالی که در روستا زندگی میکنه و دام داره، تحصیل کرده هم هست. آدم خونسردیه. خوبی؟ خسته نباشی. تا که راتی؟ صبر و حوصله‌ش هم خیلی زیاده. عاشق دامداری و طبیعته. با دامهاش خیلی مهربانانه رفتار میکنه. علوفه براشون میریزه و موقع جای دامها را تمیز میکنه. حتی رو بعضی از بزغاله هاش و بره هاش و اینا اسم گذاشته، با اسم صداشون میکنه. هر گروه از دامهاش جایگاه مشخصی دارن. بزغاله ها در جای مخصوص، بره ها در جای مخصوص، گوسفندا و بزها در جاهای خودشون. نظم خاصی داره. آدم از این نظم لذت میبره. مثل اینکه حیوانات آموزش دیدن و مرتب در جاهای خودشون قرار میگیرن.
ایشون عمه حکیمه است، یکی از اهالی روستا. زن با صداقت، یک رنج، دلسوز، مهربان، خوشقلب. سعی میکنه خیلی کارها را با ما بیاموزه. خیلی با تجربه است. خیلی صبور و باحوصله است. آدم از همنشینی و کار باش لذت میبره. خیلی آروم حرف میزنه. چقدر پرتلاشه، چقدر پر انرژیه، خستگی ناپذیره. عمه حکیمه. ایشون هم سید محمد رضاست. مرد زحمتکش، پرتلاش، خستگی ناپذیر. هم دامدار هم کشاورز. هم میش و بز و بزغاله و بره داره، هم اسب و الاغ و گاو داره. انسان خستگی ناپذیر، صبور، عجله هم نداره. خیلی به خدا توکل داره. هیچ استراحت نداره. ایشون هم عمه صدری است. زن سید محمد رضا. زن سخت کوش و مهربان، بسیار با محبت. همیشه در حال کار و تلاش و فعالیته. کار دامداری واقعا سخت و طاقت فرساست. استراحت نداره، تعطیلی نداره. همیشه کار و کار و کار. روز و شب باید زحمت بکشی. باید علاقمند باشی و عاشق، وگرنه نمیتونی ادامه بدی. عمه صدری چنین زنیست. عاشق کارشه. همه کافی ها؟ چه خواهشگاره مثلا. والا دارم. سلامتی؟ یکی دیگه از اهالی روستا میرعبدلی است. میرعبدلی انسان صبور، شایسته، بسیار خونسرد، کارکشته و با تجربه و در این حال بسیار شوخ و شاد و با نشاط. همیشه از حکایت‌های قدیمی برامون تعریف میکنه. از حوادث و اتفاقات گذشته سخن میگه. از چگونگی کار آسیاب‌های قدیمی میگه. از سبد بافی با شاخه‌های بادام کوهی و از ساخت چنین ابزار آلاتی سخن میگه برامون و ساخت بعضیاشو هم بلده. عمه نسا. عمه نسا یکی دیگه از زنان خوشرو و پر انرژی روستاست. بسیار کاردان و با سلیقه، بسیار پرهیجان. تجربیات نسل قدیمی را یکجا داره. از هر کاری و هر فنی سر در میاره. اعتماد به نفس مثال زدنی داره. این هم میر محمد کریمه. میر محمد کریم پیرمرد مهربان و دوست داشتنی، خیلی آروم و با محبت. در قدیم که کشاورزی سنتی بود، آلات و ابزار کشاورزی سنتی را می ساخته. در کارش خیلی استاد بوده، خیلی معروف بوده.
همکنون با وجودی چه سنی ازش گذشته و قدرت و تواناییش کم شده، ولی هنوز هم میتونه تا حدی در این زمینه ها، یعنی ساخت ابزار و آلات کشاورزی کار کنه. یه وسیله ای را برامون درست کرد به نام بنه. بهمون یاد داد که بنه را چطوری میسازن. بنه وسیله بوده که در قدیم در کشاورزی سنتی برای گردآوری ساقه و خوشه های گندم و جو ازش استفاده میکردن اینو بسوزن و چقدر کاربردی و مهم بوده. تا خوشا و میر محمد کریم کسی استاد ها یا ابو ساخت بنه بوده اگر ایتونی که و خیلی از بی- ابزار فرمانی سنتی درازا دیگر بود. زندگی کشاورزی. این پدیش هم چه درازا بود. باش تا جنده ما بریم. همانطور که در ویدئوهای آینده خواهید دید، به تدریج سایر اهالی این روستای زیبا را به شما معرفی خواهیم کرد و آشنایی با آنها می تواند جزئیات بیشتری از محیط چشم نواز روستایی را برای شما آشکار سازد. هر یک از این اهالی با ویژگی‌های منحصر به فرد خود در پیوند با طبیعت و هم نوعان خود زندگی می کنند و داستان‌های شنیدنی بسیاری دارند که به زودی در قسمت‌های آینده به اشتراک خواهیم گذاشت. آیا برای سفری به دل طبیعت و کشف زندگی پرشور و رنگارنگ روستایی آماده اید؟ این مجموعه ویدئویی شما را به دل زیبایی‌های بی‌نظیر روستاها میبرد و چشم‌اندازهای فراموش نشدنی را پیش پای شما خواهد گذاشت. از مناظر طبیعی خیره کننده گرفته تا هنرهای دستی محلی، همه چیز در این ویدئوها به شکلی شگفت‌انگیز به تصویر کشیده شده است. شاهد خواهید بود چگونه مردم روزمرگی خود را در این مناطق سپری می کنند و از طبیعت سرشار نیرو می گیرند. لحظات هیجان انگیز مهاجرت اهالی این مناطق شما را مسحور خواهد کرد و شما را به عمق این زندگی پرماجرا خواهد برد. آماده اید تا بخشی از این حس و حال را تجربه کنید؟ پس همراه ما شوید و به عمق این زندگی پرشور و صمیمی فرو روید. ویدئوهای آتی را از دست ندهید و با دوستان و خانواده خود به اشتراک بگذارید تا آنها هم همراه شما به سفر بیایند.